تئاتر مخزن عقل و معنویات است. بهترین اثرهای تئاتر این هم برای مردم تبابت است. صحنه تقدیر انسان، صحنه آدم و آدمیت، صحنه شادی و فرح، صحنه فرهنگ و ادب، صحنه خنده و شادی، بارگاهی سخنی والا. تئاتر آینه تاریخ، کتاب گویا و شوق‌انگیز، بارگاه زیبایی و هنر. تئاتر این مربی انسانیت است. صحنه جوانان من تلقین نیکی جاودان است. تئاتر صحنه راز و آرمان‌های انسانی، دنیای رنگین افسانه و قصه های دلانگیز، افسانه های جالب و شوق‌انگیز برای طفلکان. تئاتر آینه زندگی است. صحنه قصه های عجیب و غریب است. صحنه تقدیر انسان هاست. صحنه افکار بلند. تماشاگه راز و اسرار حیات. تئاتر صحنه جولان الهام و استعداد هنرپیشگان دوست داشته شماست. صحنه اندیشه و تدبیر. مکتب جوانمردی و آدمیت. غذای روح انسان. اوراق از کتاب اولین انسانیت است. قدمگاه اهل دین، اهل نظر، قدمگاه اهل فرهنگ و ادب، همردیف روح و جان انسان هاست. یکی از معجزه های تئاتر انا همین است، زیرا که اشک اکتیار از مغز سرش می‌شورد. راه به سوی حقیقت فقط از دریچه هنر است. گه شاه و گه گدا بودن کار من است. تصویر و تصور عملا یار من است. آسان بودم تصوری هر نقشه، تصویری نبودن کاری دشوار من است. هر آنچه پیشی روی ماست این صحنه این زندگی است. صدگونه تقدیر و خزاست این صحنه این زندگی است. تو خنده گریان ببین، تو گریه خندان ببین، یک جا وفا یک جا جفاست این صحنه این زندگی.